خب برگشتیم امروز اما دست خالی و هیچ فیلمی نداریم. تقریبا یه دو سالی میشه که ماها با هم رفیقیم و این کانال رو درست کردیم و داریم داخلش فیلم میذاریم. امروز دوست داشتم که بیام و صحبت بکنم. اتفاقا فیلمم آماده کرده بودم اما خب تصمیمم عوض شد. میخوام در مورد یه مسیجی که برام اومده براتون صحبت بکنم. بذارید متن این مسیج رو من براتون بخونم. ما مسیج خوب، پر از مهر، پر از لطف زیاد داشتیم اما این مسیج رو من شاید چندین بار خوندم و برام جالب بود. داخل پیج فیسبوک هم گذاشتم، داخل پیج آشپزیم داخل فیسبوک، و خیلی از دوستایی که قدیمی بودن همشون اومدن و نسبت به این بنده خدا اظهار لطف کردن. اسم این دوستمون آقای محسن قره‌داغی این مسیج رو برای من فرستاده. سلام آقای جوادی، من از ایران هستم. ویدیو آموزش فلافل شما و خواهر بزرگوارتون رو دیدم. آموزش بندری و و و رو توی گوشی دوستام دیدم. بیکار بودم ولی به خاطر شما الان یه ساندویچی کوچیک تو شهرستان زدم و خدا رو شکر خرج خودم و خانواده‌ام رو در میارم. همیشه مادرم سر نماز دعاتون میکنه. اهل فیسبوک نیستم، فقط برای تشکر از شما این فیسبوک رو درست کردم که براتون پیغام بذارم. بعد منم براش نوشتم سلام محسن عزیز، منم خوشحالم که موفق هستی و هر روز به فکر پیشرفت بیشتر باش و خدا رو فراموش نکن. دمت گرم. خب خیلی جالبه که این دوستمون با دیدن فیلمای ما، حالا ما که هیچی، فیلمایی که داخل چلنمونه تونسته بره و یه ساندویچی برای خودش باز بکنه و اینکه بتونه امرار معاش بکنه. بعضی وقتا همیشه ما بهترین بهانه ها رو برای انجام ندادن یه کار داریم. گاهی اوقات اونقدر بهانه های قشنگی داریم که میتونه واقعیت هم برای ما انکار بکنه و ما هیچ وقت شروع نکنیم برای موفق شدن. و بزرگترین عاملی که باعث میشه خیلی از ماها هیچ وقت پیشرفت نکنیم ترس از شکست خوردنه. اگه زمان شکست خوردن برسه اون لحظه ما بهش میرسیم، اما گاهی اوقات این عامل باعث میشه که ما اصلا شروع نکنیم. من خودم شخصا از خودم میگم من از شکست خوردن ترسی ندارم. من هنر راه رفتن و تو زمین خوردن یاد گرفتم و امروزم اگه بارهای بار شکست بخورم من دوباره بلند میشم. یه خاطره کوچیک براتون تعریف کنم، خیلی قشنگه. تو شمال رفتیم، دیدم توی نور، همیشه میرفتم نور، من دیدم یه تار عنکبوت گوشه اتاق، تار عنکبوت رو پاره کردم و ترس اینکه یه عنکبوت رو اون نیفته. صبح بلند شدم دیدم دوباره همونجا تار عنکبوته، دوباره خرابش کردم. دوباره رفتیم اومدیم دیدم همونجا تار عنکبوته. بهش فکر کردم دیدم چقدر قشنگه. اگه اون عنکبوت دنبال این میگشت که کی خرابش کرده و چرا خراب شده، هیچ وقت نمیتونست یه دونه دیگه بسازه. اون عنکبوت گفت سهم من ساختنه و من دوباره میسازمش و دوباره ساخت. اونقدر ساخت که دیگه من منصرف شدم. من زندگیم همینه. گاهی اوقات شکست‌های گذشته ما میتونه یه عامل موفقیت برامون بشه و گاهی اوقات هم شکست‌های گذشته ممانعت میکنه از موفقیت آینده. من ترسی ندارم از اینکه شروع بکنم و ترسی هم از شکست خوردن ندارم و امیدوارم که شما همینطور باشید. در مورد مواد غذایی و بیزینس های غذایی براتون بگم، از اطرافیان خودم راه دور نمیرم. یه دوستی داشتم داخل استرالیا با مواد غذایی خونگی که تولید میکرد، امروز یه بیزینس خیلی خوب و موفقی برای خودش زده. اول به عنوان یه ترشی هم‌مید خونگی برد محصولش رو به چند تا شاپ کوچیک داد و بعد بزرگتر و بزرگتر شد. پروانه بهداشت ثبت کرد و غذاهاشو ثبت کرد. امروز چند نفرم دارن براش کار میکنن و اصلا هیچ ابایی از این کار نداشتش. امروز حتی اگه خود منم بخوام یه کاری رو شروع بکنم و تواناییشو نداشته باشم، میگه اگه یه آرزو بزرگ داشتی نتونستی بهش برسی، میتونی اون آرزو رو کوچیکش بکنی، کوچیکترش بکنی و دستیافتنی ترش بکنی. قله اورست با قدم‌های کوچیک فتح شد و من هم مطمئنم شما هم هر کاری رو بخواید شروع بکنید میتونید داخلش موفق بشید. من یکی از دوستام هست که درآمد خیلی زیاد داره، شاید درآمدش ماهیانه بالای 30,000 دلار باشه و یه مبلغ خیلی عظیمی هم هست، اما باورتون نمیشه، یه فود تراک داره، یا
یه کامیونیت کوچیک داره، داخلش کباب ترکی میفروشه و جدیداً هم غذاهای ایرانی رو بهش اضافه کرده توی منطقه‌ای که کارمنده خیلی زیادی داره داخل خود سیتی و امروز سرش اونقدر شلوغه که توی اون ون کوچیک دو نفر هم براش کار میکنه. خب اینو موفقیته و اینکه خب خیلی از ایرانیایی که فیلمای منو میبینن تو خارج از کشور زندگی میکنن. من پیشنهادم براشون اینه، اگه واقعا طالب کار غذا هستید، علاقه من به کار غذا هستید، فقط باید شروع بکنید. بذار این سیار من جداشون بکنم از هم دیگه برمیگردم. این که تمام فیلمای ما رو خراب میکنه اینا ها اینه. ببینید اسمش هم شوگره، بچه خیلی خوبی، اما همین که میبینه با داریم کار جدی انجام میدیم میاد و فیلمای ما رو خراب میکنه. من معذرت میخوام ازتون. چند تا کار میشه کرد با دست خالی، به خصوص برای کسایی که خارج از کشور هستن. میتونن که فود تراک بزنن، میتونن خیلی محصولات غذایی مثل ترشی، مربا، لواشک داخل خونه درست بکنن و تو خیلی از سوپرمارکت هایی که میتونن پخشش بکنن. و اینکه خیلی ها میتونن یه رستوران کوچیک برای خودشون بزنن، خیلی ها میتونن یه ساندویچ شاپ کوچیک برای خودشون بزنن و خیلی کار راحتیه، اما ترساشون باعث میشه که این کارو نکنن. اما خیلی هم من نظر خواستن، برای همین این فیلمو من گرفتم بهتون بگم. خیلی ها میگن آقا جواد میخوایم ما با شما مشورت کنیم آیا این کارو بکنیم یا نکنیم. من میگم اگه تصمیم گرفتید این کارو بکنید. من خیلی بدم میاد که آرزوامو با خودم به گور ببرم فقط برای اینکه ترسیدم و اون کارو انجام ندادم. اون کارو انجام بدید و حتما امید داشته باشید که موفق میشید. من یه مطلب جالب از زندگی خودم و سبک زندگیم براتون بگم، شاید به درد یه دوستی هم بخوره، برای اونم جالب باشه. همیشه من برای 5 سال آینده خودم یه برنامه ریزی دارم و اون 5 سال رو میتونم به راحتی نگاه بکنم. و اگه یکی ازم سوال بکنه جواب برنامه برای 5 سال آینده چیه، برنامه خودم رو میدونم، برنامه مشخصه و هیچ وقت راهمو گم نمیکنم. آدمی راهشو گم میکنه که هیچ پلن و هیچ نقشه‌ای نداشته باشه. بهتره که یه برنامه ریزی بکنیم. آرزوهامون همیشه باید به اندازه تواناییامون باشه و تواناییامون هم باید اونقدر تقویت بکنیم که به اندازه آرزوهامون باشه تا بتونیم موفق باشیم. من اینو میدونم یه پتانسیلی، یه نیرویی تو درون تمام ایرانیات حتی بخوام به هر کاری دست بزنن میتونن توش بهترین باشن، میتونن توش موفق ترین باشن. گاهی اوقات راه سخت به نظر میاد، اما فقط سختیش تو قدم اوله. وقتی که برداشته میشه خیلی از مشکلات حل میشه. خیلی همه سوال میکنن جواب تو چرا خود رستوران نمیزنی؟ خب یه گپ دوستانه است بذار بهتون بگم. اینکه روزی که اومدم استرالیا تصمیم داشتم رستوران بزنم و خب یه اقداماتی باید انجام میدادم. 3 تا دلیل میتونه ما رو به موفقیت برسونه: آگاهی، انگیزه، ابزار لازم. من آگاهیشو داشتم، انگیزهشو داشتم، ولی ابزار لازمشو نداشتم برای اینکه اون چیزی که میخواستم بتونم برپاش بکنم، اون تحریر رو که داشتم بتونم برپاش بکنم. اما اومدم پیج فیسبوکم رو وا کردم داخل ملبورن و تقریبا 15,000 نفر آدم اون موقع داخلش بودن، امروز خیلی بیشتر از این عدد شده. کم کم ما بین ایرانی ها شناخته شدم، برنامه ریزی کردم، چنل یوتیوبم رو ساختم و مطمئنم روزی هم که رستورانم رو بزنم موفق میشم. خب اون ابزار لازم تو اون دوره یه پول خیلی زیاد بود که من اون چند سال پیش که اومدم نداشتم، ولی خب برنامه‌ای که دارم تو 1-2 سال آینده حتما یه رستوران میزنم، یه رستوران خوب میزنم و از تمام نقاط دنیا میتونم پذیرای مهمونای خوب باشم، پذیرای ایرانی ها باشم و بتونم یه غذای ایرانی که واقعا سزاوار یه ایرانیه در خورشه و به اندازه پولی که خرج کرده بتونم بهش بدم. و واقعیت اینه که وقتی که اومدم اون پول رو نداشتم، چون لااقل اون مغازه که من میخوام بزنم $200,000 پول میخواد و یه هزینه خیلی زیادیه. اما با کوچکترین کار گفتم حالا که نمیتونم مغازه رو بزنم، بذار برای خودم مشتری جمع کنم. یه گروه آشپزی درست کردم داخل فیسبوک، یه پیج آشپزی برای خودم درست کردم، رسیپی‌های غذا گذاشتم. باورتون نمیشه من 6 سال داخل فیسبوک فقط فیلم آشپزی گذاشتم. خب امروز نتیجه‌شو دارم می‌بینم، امروز شناخته شدم، دوستای خیلی زیادی پیدا کردم و اگرم رستوران بزنم موفق میشم. امروز به شما پیشنهادم همینه، فقط پر رو اون ترسه بذارید. تمام موفقیت ها پشت اون قدم اوله، فقط ما اون قدم اول رو بتونیم پس بکنیم میتونیم به اون موفقیت دست پیدا کنیم.
آقا ما هم شما رو دوست داریم، ما بی معرفت نیستیم و اینکه بدونید همون اندازه که شما برای من ارزش قائلید من همون اندازه برای شما ارزش قائلم. من هم خودم هم خانومم تقریبا اخلاقمون به یه شکله و هر جفتمون اهل مرام و معرفت و اینکه خب باورتون نمیشه ما به فکرتونیم، داریم براتون برنامه خوبی داریم درست میکنیم، سعی میکنیم که هر شب یه فیلم بسازیم، کار خیلی سختی و این کارم ادامه میدیم. باورتون نمیشه صبح ساعت 6 بلند میشم میرم و 5 بعد از ظهر برمیگردم خونه، خیلی سخته. وقتی هم که برمیگردم خسته کارم، اما چون امید دارم، چون انگیزه دارم، خستگی رو متوجه نمیشم. حالا شاید باورتون نشه بالای 7 سال من دیگه ساعتمو کوک نمیکنم، چون منو از خواب هدفام بیدار میکنه، نه زنگ ساعتم. امیدوارم شما همینطور هدفاتون شما رو از خواب بیدار بکنه، نه زنگ ساعتتون. همیشه موفق باشید و نظر منم در مورد شما اینه که اگه میخواید شروع بکنید ترسی نداشته باشید، شکست هیچ جایگاهی تو مرام من و شما نداره. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم و همه تونه به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار نگهدارتون.